سلام دوستان، شاهین خالدی هستم و خیلی خوشحالم که در خدمتتونم. ممنون از اینکه 3GCG رو دنبال میکنید. مرسی بابت کامنتاتون و ممنون بابت توجهتون به این پروژه که با هم دیگه شروع کردیم. من همه کامنت رو میخونم، جواب میدم و مطمئن باشید که به جایی که امکانش باشه حتما سعی میکنم که موارد در نظر بگیرم. خب توی فاندامنتاله، پلیلیست فاندامنتالمون گفتم که بحث اینه که اینو ریگو انیمیت بکنیم و همه اون دانستای قبلی رو بیایم درش استفاده کنیم، ولی من اینو یه پلیلیست و پروژه جدا خواهم کرد. بحث صحنه سازی، ساخت مسیر، نمیدونم دوربین، رندر، نور، متریال، همه رو میگم. این برای دوستانی که کامنت گذاشته بودن یا بعضا تو اینستاگرام بهم پیام داده بودن که خیالتون راحت بشه و تو اون ویدیو هم توضیح داده بودم. برای اینکه خیلی توضیح ندم توی این ویدیو و سرتون درد نیارم، بریم و کارمون رو تو این پروژه شروع بکنیم که ویدیوی قبلی در واقع اومده بودیم و پرنتینگ چرخ‌ها رو استارت زدیم و چرخ‌ها چون اصلا اصل و اساس و رکن در واقع ماشین ها هستن، همیشه از چرخ شروع میکنن. ولی الان دیگه میخوام برم سراغ قطعات دیگه که گفته بودیم، یعنی فرمون، آینه ها، درها و دستگیره. اینا موارد بعدی هستن که همین الان میخوام برم سر وقتش، پس دیگه معطلتون نمیکنم و بریم و شروع بکنیم. خب اولین جایی که شروع میکنم میرم سراغ بدنه، چون باید این در باز بشه بتونیم مثلا بریم روی بقیه قسمت رو کار بکنیم. خب من میام اینجا و درها رو فیساشو انتخاب میکنم، با کنترل به علاوه کل اینا رو سلکت میکنم، به خاطر اینکه اینها رو تک تک مدل سازی کردن و در نهایت اومدن به هم کمباین کردن. پس این رو میزنم separate، میام این طرف، این یکی هم میگیرم، کنترل به علاوه، چندین بار اینو بزنید. یه سری از دوستانم سوال کردن که آقا ما توی مک که هستیم، یه سری از این، یعنی با سیستم های اپل که کار میکنیم، یه سری از این فانکشن ها مثلا جواب نمیده. اگر منوهاش هم بگید بد نیستش. حتما ببینید وقتی میخواید آبجکتی رو چیز بکنید، گرو سلکشن بکنید، میتونید اینجا تو سلکت بیاید و از این قسمت پایین سلکت مور اند لس، سلکت مور رو بزنید. حالا اونجا ببینید که قاعدتا باید کامند نامپد پلاس باشه، ولی شاید یه شورتکت دیگری باشه اینجا براتون نوشته که همین کار کنترل به علاوه رو انجام میده. پس اینا رو هم میگیرم و آینه های چپ و راست رو میخوام جدا جدا، چون باید پیوت پوینت های خودشون رو داشته باشن برای انیمیت به داخل و اینا. حالا چالش های خودش هم داره، چون این آینه که دارم میبینم احتمال میدم که باید بحث تا شدنش یه ذره قضیه بشه، چون اینکه کاملا به بدنه فیکسه. احتمالا از این قسمت باید سواشه. یه تستی بزنیم، اینا رو بگیرم. آره دقیقا از اینجا باید سوا بشن. به علاوه خب منظورم اینه، ببینید این آینه باید پیوتش اینجا باشه و نسبت به اینجا به سمت داخل پا بشه و احتمالا هم خب یه بخش از اونجا هم میزنه بیرون دیگه. اینا هم چون با هم دیگه هماهنگن، پی رو میزنم بای سلکشن. اون طرفی هم که سوا شد. حالا یه تستی باید رو آینه بزنیم البته. خب تبو بگیرم، قدم اول آینه رو کلا از روی سوا میکنم از بقیه قطعات. حالا میام اینجا، اینایی که میشه رو سلکت میکنم که یه ذره سرعت سلکت کردنم رو بیارم بالاتر. کنترل به علاوه رو تا جایی میزنم که دیگه ببینم که این نارنجی ها راه نمیرن، حرکت نمیکنن. دیگه مطمئنم که اینا مثلا سوا شدن. خب حالا این آینه باید به این بدنش پرنت بشه، پس این انجام شد. این طرفی هم همینطوریه، آینه باید به این پرنت بشه. اینم از این خوبه. حالا بیام اینجا و این رو فعلا یه تسته ها نسبت به قاعدتا باید از اینجاها به چرخه یه تستی بزنیم ببینیم چطور پیش میره.
اینو بگیرم Shift و S Cursor to Selected و بعد میگم اوریجین این آبجکت بره روی 3D Cursor به خاطر این قضیه. بعد ببینیم اصلا این آینه قابلیت پا شدن رو داره یا نداره. و اینجوری که میره تو شیشه. اگر بخوایم با هم همینو بچرخونیم باز عملا شده نیست. فکر میکنم باید قضیه روتیشن آینه رو بیخیال بشیم چون زیرش هم قشنگ بازه. ببینید این مدله داره میگه که آقا رو من خیلی حساب نکنید چون این رو هم نمیشه انیمیتش کرد. اینو بگیرم شیفت و اس رو بزنم کرسر سلکته و بعد اینا بیفتن اینجا. آره اینم که اصلا نمیشه که از روی بدنش بکنه. اینا رو دیتش کنیم. آره جواب نمیده آینه. این آینه حالا شرایطش رو جوری نشون نداده که بشه چیزش کرد. ایرادی هم نداره. این رو به این پرنت میکنم و در این کار رو انجام بدیم. اینم به در پرنت میکنم. چرا؟ چون به هر حال وقتی این دره میخواد باز بشه بالاخره آینه هم باید باش بره دیگه. پس کاری که الان انجام بدیم کار بیهوده ای نبوده. استفاده میشه توی این برنامه و مسئله از این بابت نداشتیم. این طرف هم میخواستم تاش بکنم که دارم میبینم مثلا از نظر ارگونومی امکان پذیر نیستش. اینم به این وصل کنیم. اینم به بادی وصل کنم. پس این در به آینه و تشکیلاتم داره باش جابجا میشه. حالا دستگیره رو بیایم سوا کنیم. اینو میگیرم P by selection بیایم این طرف P by selection باقی بادی رو بذاریم کنار تا بتونیم داخل رو ببینیم. شیشه ها هم که قرار شد این شیشه های کنار سپریت بشن دیگه. پس اینا رو هم بگیرم پیو بزنم بای سلکشن. اون یکی هم بگیرم پی بای سلکشن. پس این سوا شد. این هم سوا شد. یه اسمی همینجا بهشون بدم. کلمه گلاس رو اول میذارم که راحت‌تر بشه پیدا کرد. بعدا رایت رو میزنم یا شاید دور underline R. بعدا کلمه که پس بعدیم گذاری بهتری باشه. اینا چون مهمن یه ذره روشون باید وقت بذاریم. اینم میشه لفتش. خوبه. اینا هم پس تکلیفشون معلوم شد. فعلا شیشه ها رو هم بذاریم کنار. حالا بیام اینجا تشکیلات داخل در برامون مهمه. خب اینم داره میگه که آقا ما اول چک کنید ببینید به جای دیگه وصل نباشه. خب این رو به این پرنت میکنم چون ما قرار نیست داخل اتاق جز اون فرمون کار دیگری رو انجام بدیم. پس اینا رو میگیرم و اینها رو به این پرنت به این دره پرنت میکنم. یعنی در هر جا که بره اونم باز میشه. فقط یه قطعه ای داره که حالا چون مدل سازیمون فکر میکنم باید این باشه اگر اشتباه نکنم. در واقع روحی در هست. دقیقا میگیرم پیو میزنم بای سلکشن بهش میگم برگرد سر جا. آره این قسمت بالای دره که اینم پرنت میشه به در. الان اگه در رو نگاه بکنیم این قطعاتش تکمیله. حالا بعد این سرتهش رو پیدا کنیم که احتمالا اینها باید باشن. مدل آماده از این دردسرا داره ها. اینو که گذاشتم این قسمت پایینیشه. آره اینهاش رو بگیریم پیو بزنیم بای سلکشن. اینا رو هم میگیرم
کنترل به علاوه، اینا رو گسترششون بدیم و گرو سلکشن بکنیم. خب اینم پی وایس سلکشن، این به در وصل بشه، کنترل پی آبجکت، این هم باز به اینا وصل میشه با سلکشن. خب این قسمت هم اوکی شد، فقط میمونه این فضای بینش رو که نمیدونم براش مدلی گذاشتن یا نه، چون اینجا که چیزی به ما نشون نمیده مگر این باشه که نه، اینم قسمت پشتیشو چیزی نذاشته، اینجا تو بدنه هم نذاشته. اگه بخوایم در رو باز بکنیم از این قسمت به چالش خواهیم خورد. بیام یه تستی بزنم، اینا رو برگردونم سر جاهاشون. خب هوا میزنم، مثلا یه دونه این ورتکس ها فرق نمیکنه، شیفت و اس، کرسر تو سلکتد و به این میگم اوریجین اینجا باشه، روتیت هول زد ها در قشنگ باز میشه. فقط الان مسئله که کارو بیریخ میکنه اینه، اینجا هم هیچ مدلی برامون نذاشته، این مسئله که داره. خب این تیکه پلاستیک هم اینجا گذاشته، اینم بگیریم. این لاستیک رو باید بذاریم قسمت بالایی، ببینم موقتا چیز بکنم. اینم که نمیتونه اینجا برای خودش وایسه، اینم با پی وایس سلکشن. اینا از ایرادای مدلای چیزها در جریان باشید که فکر نکنید هر مدلی که میگیرید دیگه روز احوالش اوکیه و راحت میتونید کار کنید. همین الان باگشو نشون داد. اینا رو بگیرم، اینم از این، کنترل پی آبجکت. خب اینم سوا شد، کاری نداریم جز این که این وسط یه بلایی به سر این بیاریم. این که حالا پشت گلگیره و اگر اینو بازش بکنم یا همون معلومه چقدر این کار بده. این آبجکت هم این قطعم، اینم به این پرنت کنم آر هول زدا. آره دیگه، بعد اینم برگرده. حالا فعلا موقتا شیشه رو به این پرنت کنیم چون بعدا شیشه باید ایندیویژوالی کار خودش رو انجام بده. اینم از این. این تیکه جا مونده، این تیکه به کجا بسته؟ هیچ. بیایم اینجا اینم بگیرم به این با کنترل پی پرنت کنم آر هول زد ها. اینم فعلا موقتا پرنت کنیم آر هول زدا. پس چاره ای نداریم دیگه، باید اینا رو بالا بزنیم، یه فکری به حال اینا بکنیم، میشن برای ما مشکل. مگر یه کاری بکنیم زاویه دوربین رو جوری بگیریم که اون قضیه نمود پیدا نکنه. با این شدنیه، میدین نشون نمیده. حالا لازم نیست حتما دوربین اینجوری بچرخونیم همه چی معلومه. زاویه رو اینجوری بگیریم مثلا درا باز میشن بسته میشن و انیمیت.
برای این کار رو بخوایم بکنیم میشه اون گرفتاری رو ایگنورش کرد. این جواب میده. خب یه چیزی هم اینجا چک کنم. تب رو میزنم، اینم میگیرم شیفت و اس، cursor to selected، اینم میارم اینجا. این میره پایین توی در، ببینیم آیا درست عمل میکنه. نگاه کنید این خودش یک گرفتاریه ها. خب اینو بذاریم روی نرمالش، به خاطر اینکه فریز شده نمیتونه در واقع تو حالت لوکال نمیره، لوکالش اینه و یه جورایی هم برای ما دردسره. اگه بخوام انیمیت اینجوری بکنم خب این یه ایراد حساب میشه. اینو ما باید بازش کنیم که حداقل اینجوری ببینم. در واقع این باید اینطوری بشه. و موقع ستکی زدن اینو صفر کنیم، اینم صفر کنیم، اینم بکنم 22 درجه، اینم صفر کنم. حالا بعدا باید فریزش کنیم. دوتا رو باید فریز کنم. میبینی علاوه بر اینکه ستکی میخوره به سمت پایین میاد، این 22 درجه هم باید ببریم رو حالت صفر. خب اینم پس یه گوشه‌ای باید شیشه درب رو بنویسم. خب که میگیم آقا ترنسلیت زدش باید جا به جا بشه و روتیت وایش بین 0 و 22 درجه. اینو من حالا یه گوشه نوشتم، بر اساس اینا ستکی بزنیم. اینم بذارم. میتونم دیگه کنترل زدم بزنم. آره اینو اگر اینجا فریز کنم مثلا ستکیش اینجوری میشه. میگم که تو فریم 0 اینم بزنم، ترنسلیت Z، روتیت Y. حالا مثلا قرار تو 1 ثانیه بیاد پایین و میگم 25 فریم. اینو گفتیم تا 22 درجه بچرخه. البته چرخش نسبت به 3D کرسرش. اوریژینش هم بندازیم اینجا. خب گفتیم اینجا 22 درجه بچرخه و این عددم بیاد پایین. خب حالا ببینیم این شیفته رو من بیارم. فقط خیلی رفت پایین. ستکی همون اصلا برعکس داده، اشکالی نداره. اینو میبرم عقب، اینو میذارم رو 25. من قرار نیست انقدر پایین بیاده اینجاها. خب 22 درجه من بزنم. بذاریم اینجا 22 رو میزنم، ستیمو رفرش میکنم. بذار موقعیتی هم اینو اینجاها بذاریم، ستیمو رفرش.
اینو یه چکی بکنم بشه پایین ترم بره اشکالی نداره. خب حالا ببینیم اینجا روی 0 باید این 0 درجه باشه. ببینیم چجوری با همون راه میاد. آره ببینید دیگه نشون نمیده. رو بزنم انعکاس بیادش رو کنید. این شیشه رو برگردونم. دقیقا الان خود و اگه خواستیم با سرعت بیشتری مثلا کنتر کنیم میذارمش رو 50 فریم. شیشه آرومتر میاد. دیسلکتش هم بکنم. دینویزرم هم بیارم پایین که سریع بتونه ریل تایم به هم رندر بده. نگاه کنید دیگه اون ایراده رو هیچ کدوم نشون نمیده بهمون. میشه اینجوری ایگنورش کرد. دیگه اینطوری به قضیه نگاه کنیم. آره ایراده رو هیچ کدوم نشون نمیده و این الان اوکیه. و اگر نسبت به اینم بریم، حالا ما که نمیخوایم اینطوری نشون بدیم ولی فرض بگیرید مثلا از این بیرون میخواد ببینه. اما ما میخوایم در بسته، یعنی مثلا در باز میشه بعد در بسته میشه بعدش اون شیشه مثلا باز میشه میاد به سمت پایین. این اتفاقی که قراره بیفته و با این سناریو این جوابه. خب همین کار رو بریم دستفان این برم باید انجام بدیم. چاره ای نداره. خب قطعاتی که میدونیم باید سپریت بشن رو انتخاب بکنیم. P by selection P by selection. خب این دوتا برگردن سر جاهاشون. فعلا با این کاری نداریم. اینم به این کنترل P by selection. دستگیرم به این وصل بشه by selection. این یک دوتا قطعه هم که الان سوا کردیم پایینی ها نباید باشن. من اشتباهی سلکتشون کردم. خب بریم اینا رو بگیریم ببینیم که دانشون از چه قراره. کنترل P در واقع P با سلکشن و این به این پرنت میشه. دستگیره به این. اینم به این. اینم همینطور. اینم به در. خوبه. آره کل این تشکیلات اوکی شد. حالا دوباره اینا هم به هم وصل میشن. اینم به این وصل میشه. به نظر که همه قطعات اینم ردیف کردیم. اینا دیگه میتونن برگردن سر جاهاشون. از نظر موقعیتی جاش درست نیستش. بعد اینجاها باشه جا به جا شد تکون خورده. هرچه معلومه الان درست شد.
100% اینم همینه. اینم بیام اینجا فقط میذارمش کن. اما این ایرادایی که بالاخره باگایی که میده دیگه. این چیه؟ قسمت سیاهی از شکل زده بیرون. بفرستمش تو. آره دقیقا باید بره داخل. خب حالا به خاطر جابجایی که کردم باید اینو رفرش کنم. خب الان که پلی میکنم آره الان درست شد. این تکون خورده بود، بعد این کامل مثل این طرف خودشو نشون بده. خب بیام مثل کاری که اونور کردیم cursor to selected origin هم بندازیم اینجا. بعد یه ست کی روی این میزنم، یه ست کی هم روی روتیشن Y. اون سلکت کردم که چک کنم مطمئن بشم درسته. حالا از نظر تایم فریم اینا اینجا ست کی میخورن. تو فریم 50 که میرسیم عددهای این چند بوده بگیرم. فریم 50 این که 22 بوده، اینم که البته فرق خواهد کرد. استفی هم احتمالا منفی 22 باید. آره حالا اینا فکر کنیم. یه من وسط بذارم چون بینشون یه حرکت داره. یعنی الان درسته. خب بیام سراغ رندر. آره خب حالا بیام سر وقت درها پیوت اینا که اینجا گذاشتیم، یعنی اینا با هم باز میشن و این دستگیره رو هم از اینجا سلکت میکنم. میخوام همه قطعاتمون رو تو این ویدیو جمعش بکنیم، یعنی سری بعد وارد دیگه سیستم پرنتینگ رو بذاریم کنار. به خاطر همین حالا یه ذره چیز دیگری نمونده، الان تموم میشه دیگه آخراشه. اوریجین رو میذارم اینجا به خاطر این ببینید هول زدا این در رو تا یه زاویه بازش کنم. تمام. بعد این طرفم میام یه دونه اینا رو میگیرم از اون بیخا Shift و S cursor to selected view origin to cursor. این هم از و دیگه اینا با همن دیگه، با این هم که کاری نداریم. این در رو هم یه جایی از اینجاها کرسر رو میندازم اینجا و با در واقع view origin هم میندازم اینجا. دقیقا این الان درسته، این الان درسته. شیشه هم که داره پروسه خودش رو انجام میده، البته در حالت بسته. پس اینو ردیف کردیم. اینم بازی تست بزنم. حول محور زد، حول محور زد شیشه هم که در جاش دیگه. با اینه که کاری نداریم. تو سناریومون خیلی با برف بکن کاری نداریم، ولی محض احتیاط حالا چه ایرادی داره. اینم میگیرم و الان سپریتشو بکنیم. اینا رو میگیرم
پیو بزنیم بای سلکشن. اینم که یه دونه آبجکت شد. خب حالا میام اینجا رو میگیرم شیفت و اس کرسر تو سلکتد و بهش میگم که اوریجین بیفته اینجا. البته این باید به حالت لوکال بچرخه که یه ذره باش دردسر خواهیم داشت. ببینید منظورم اینه. این هم مثل اون کارا باید زوایاشو درست بکنم. حالا من فعلا نواسوا کردم تا بعد و قطعات مهممون رو انجام دادیم دیگه. درا باید باز بشن که اوکی شده. چرخها باید بچرخن که اوکی شده دیگه. باقی قضیه رو که توی سناریومون نیست و توی کارمون نیست من اصطلاحا بهش میگم سیاه‌لشکر. یعنی دیگه اونا اصلا یه خیلی اهمیتی برای ما ندارن. همه رو میگیرم به بادی اصلی لینک میکنم. نگاه کنید کلاس ها که اوکی هم. فقط اینا رو اسمشون رو بدیم این قطع اصلی ها رو. مثلا اینو کلمه کلاس رو بهش بدم. اینو بگیرم. اگه چیز دیگه از این بادی نمونده درا رو که خودمون سوا کردیم. آره دیگه اینم کل بادیه. اینم بهش کلمه بادی رو میدم. 2 هم میذارم اولشون که برن بالای لیست. ببینید خوبه. اینو ردیف کردیم. اینو ردیف کردیم. فرانت لایت شیلد چون اینو بعدا باید باش کار داشته باشیم. اینم درست کردیم. خب این کل چراغامونه. اینا رو میگیرم پرنت میکنم به اون قسمت پشتیش و اون رو پرنت میکنم به این. این دیگه میشه. به اینم اسم بدم فرانت لای. خب با اینم دیگه کاری ندارم. اینا رو هم اینام که با همن. خب بذارید من اینا رو اصلا سوا کنم. خب دیگه از اینجا به بعدش رو باید بیایم همه رو من به این کف ماشین وصل کنم. مثلا فرض بگیرید که این قسمت رو گذاشته وصل میکنم به این. بعد یه دونه از این گاردا داره. اینم وصل میکنم به این. آلتوجی یعنی اینو هر جا ببریم نام باش جا به جا. خب توی اتاق که باش داستان داریم حالا باید روش کار بکنیم. این قطعات همه رو باز به پایینیه وصل میکنم. این هر جا که بره موقع تشکیلات هم دارن جا به جا میشن دوباره. این کل اتاقه که فرمون رو باید از اتاق سوا کنم چون گفتم که روی فرمون سناریو داریم. پس اینا رو میگیرم. البته میتونن همه با هم باشن دیگه. از اینجا هم باید بچرخه. اینم بگیریم اینم بگیریم. حرکت رو ادامه بدم تا کل در واقع اینا رو سلکت کنه. اینم باز بگیریم. همه چی مرتبه. تست بکنم چیزش جا نمونده باشه. نه اوکیه. اینم پیداش کنم.
بهش اسم بدم. خب حالا که این سواست دیگه اتاقو با خیال راحت میشه جابجا کرد. خب این به این وصل میشه. کنترل پی. فعلا بردارم جلو دست بالمون نباشه. خب کل قطعات ریز داره این. اینا رو به هم وصل کنیم. با این دنده ماشینه کاری نداریم توی سناریومون. پس اینم اگه اینتریور داشتید خیلی قصه دار میشدش، ولی خب اینتریوری در کار نیست تو سناریومون دیگه. اینو برمیگردونم. فرمونم چون خواستم خود بکنم اونو فریزش کردم. برگردیم عقب. فرمون هم چون از شیشه معلومه، من در واقع روش حساسم که آخره دیده بشه دیگه. اینم از این. ببینید چی دیگه از اتاق مونده. این قطعات بشه. اینا هم هست. اینا رو هم بیایم به این وصل کنیم که دیگه هر جایی میره اونا هم برن. پشتی های صندلی ها در کاره زمانبر میشه، ولی یه بار دیگه مجبوریم، چاره ای نداریم. یعنی هر پرسه هم بریم همین قضیه. خب این قرمزای برای کمربند ایمنی هم باید ردیفش میکردیم. دیگه چی مونده؟ این مانیتوره مونده دیگه. این آینه هست. اینا رو هم بزنیم. خب ببریم بیرون از اتاق. این کمربنده و اون پدالاست. پدالا بهش وصل بشن. این کمربنده رو هم بگیریم. خوبه. رنگ اینم باید تغییر بدم. بریم سراغ رنگ سفید. آره حیف. خب یه چیزی تو اتاق فکر کنم نمون دیگه. یه دونم نوشته هست. به صندلی ها پرنت میکنم. یه تا ته اتاق رو فکر کنم همه کارشو کردیم. یه فرمون که باید ثواب باشه. یه دونم باز اینجا داریم. قطعات فلزی هست. اینا رو به کف ماشین وصل میکنم. قرار شد همه رو به کف وصل کنیم دیگه. اینم به کف وصل میکنم. که باید برگردید سر جات. اینجا دیگه چیزی نداریم. اینا برگردن. اینم به کف وصل میکنم. کنترل پی آبجکت. اینا رو برگردونیم. اینا رو به زیریاش وصل میکنیم. کنترل پی. شیشه ها رو هم برمیگردونم. بدنه رو هم برمیگردونم. شیشه ها رو به بدنه وصل میکنم.
پلاک ملاکا مونده. خب پلاکا به قسمت زیری و این هم به کف ماشین. چراغا رو هم بیایم به این یکی ها وصل بکنیم. بگه چراغا همه روی دسته و برنامه باشن. اینم از این. رفت بکنارم به شیشه ها وصل کنیم. این از این، اینم از این. یه ذره جلسه‌مون طولانی شد، عذرخواهی میکنم، ولی خواستم که تمومش بکنیم ماجرا رو. خب الان دیگه کار تمومه، یعنی کل کف ماشین رفته اینجا. خب این بادی مونه، چرخا مونه. به چرخا اسم بدم. برای اینکه اسم گذاشتم این یکی هم بنویسیم. این میشه left rear right. ببخشید خوبه. این یکی رو میگیرم میشه front right. این یکی هم میگیرم میشه front left. این هم از چرخامون. این کلمه 2-0 هم گفتم اگه اولشون اضافه بکنیم سرعتمون حسابی میبره بالا. و اون بالا راحت میتونیم پیداش کنیم. این راهنما هم مونده، دوباره برگردن سر جاشون. خب اینو که این بست میکنم چوپی. این رو هم به چراغا. خب دیگه شده چیز نمونده. درا درسته، چرخ هم درسته، اینا هم درسته. اینو که اسم گذاشتم. خب به اینا اسم ندادم. این میشه دور اول می نویسم، رایت و لفتش رو بعد که راحت‌تر بتونم پیداشون بکنم. خب اینا هم اوکی هم. این چی میگه؟ اینم باید به این وصل بشه. کنترل بی. الان فقط این نفهمیدم چه آبجکتیه. هیچی. این برگرد سر جاش، اینم برگرد سر جاش. حالا کل تشکیلات داخلی ماشین رو همه رو به بدنه وصل میکنم. یعنی بدنه هر جا رفت همه چیز اتاق متاق همه چی باش جابجا میشه راحت. پس بدنه اصل کاری است. درها هم که قضیه خودشونو دارن هر کدوم به صورت سوا. چرخها هم که ماجرای خودشونو دارن. خب یه کارمون عملا تموم شده است. جلسه‌مون خیلی طول کشید، از من عذرخواهی میکنم. فقط میخواستم که دیگه واقعا تمومش بکنیم که چند تا ویدیو فقط درگیر پرنت کردن نشیم، چون خیلی اونجوری دیگه سخت شد. یه بار فقط چک کنم چرخام اصلیه رو که میگیرم باقی هم باید باهاش بیان. پس چرخها یعنی درستن. در اینم از این یکی و اینا هم که دارن کارشون رو انجام میدن. فرمون و بدنه برای کل قطعات. پس ما این ماشینه، حالا هم اگر یه جوری بچینیم که همه رو بشه کنار هم دیگه دیدش، بتونم یه نتیجه گیری کلی هم انجام بدم.
پس ما عملا تونستیم تمام اون همه آبجکت و حالا جزئیاتی که داشتیم رو به طور کامل بیایم تقسیم بندی بکنیم، تبدیلشون بکنیم به این قطعات و اینا قراره که سناریوی اصلی ما رو در انیمیشن بازی کنن. یعنی این همه وقت گذاشتیم که به این برسیم. خب چون میدونم که دیگه خستم شده، طولانی هم شده ویدیومون و جلسمون، دیگه بیش از این نمیخوام خستتون بکنم و بقیهش رو بذاریم برای ویدیوی بعدی که دیگه باید بیایم و بریم سراغ کنترل ریگا و انیمیشن. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و جذاب باشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.